در این سفر با جوانانی روبرو شدیم که یکدیگر خود را از پل پایین می انداختند. به آخرین نقطه دره ساروق سفر کردیم، جایی که یخچال‌های طبیعی در تابستان به حوضه‌های بزرگ تبدیل می شوند. آشپزی و آببازی کردیم و از نشستن در حوضچه‌های آب گرم لذت بردیم. مهمان ییلاق نشینان شدیم و غذاهای ییلاقی خوردیم. آبشار بزرگ ورسج را دیدیم، کوهنوردی کردیم و به جایی رسیدیم که در آن غژگو بود. به یکی از باغ‌های زیبا رفتیم و از میوه‌های خوشمزه آن نوش جان کردیم و در پایان سری زدیم به یکی از پرورشگاه‌های ماهی در قریه ساروق. سلام، من شهرام شایان هستم و این بار با بیژن به ییلاق خوجو، جایی در بلندی‌های دره ساروق سفر کردیم. همراه ما در این برنامه حکیم الله مشعل، یکی از دوستان قدیمی ما است. بیژن قرار است مشعل را تا قریه پجوک برده و دوباره برگردد تا مرا نیز به آنجا ببرد. در این هنگام ما باید به پای پیاده تا جایی که ممکن است مسیر را طی کنم. ما از مکتب تیر شدم. هفته و است، بسیار گرم است و واقعا از اینکه پیش از خودم مشعل روان کردیم یک ذره پشیمان شدیم. چی بار کردی؟ چوب بار کردیم در سرای جای نداری مرا ببری؟ میبر در کجا میبری؟ جای نداری خب؟ نه برو بخیر. نه اونقدر جای نداری، برو بخیر. برو خدا یار. دوستای عزیز، بیژن هم رسید. بخیر بیژن جان، بخیر آمدی. به قریه کمیان که رسیدیم با صحنه‌های جالبی روبرو شدیم. جوانانی که یکدیگر خود را در هنگام آببازی به شوخی از بالای پل به دریا می‌انداختند. جوانان با ادبی که با دیدن ما خوشحال شده بودند و در مقابل کمره با شادی و لبخند تلاش می‌کردند بیشتر با یکدیگر شوخی کنند. سلام سلام، چطور هست وقتی به پجوک رسیدیم با کاکای مهربان مقابل شدیم که ما را برای نان چاشت دعوت کرد. اما قبل از آن که ما برسیم، مشعل برای ما گیلاس چیده و آن را زیر آب سرد دریا گذاشته بود تا خنک شود و ما با محض رسیدن آن را نوش جان کردیم. خندیدیم و از هم صحبتی با هم لذت بردیم. برای ما کرایی تخم مرغ آماده کرده بود و ما را توصیه میکرد تا خوب غذا بخوریم، زیرا راه طولانی و بسیار دشوار است. ما هم پس از آن که خوب غذا خوردیم به راه افتادیم و از میان باغ‌ها عبور کردیم. در میانه راه تصمیم گرفتیم تنی به آب بزنیم. از بس که آب سرد بود، من خواستم که آببازی ما را با انجام یک چالش جالبتر بسازیم. دوستان، ما حکیم و بیژن یک چالش داریم. که زیر آب میشیم و هر کس که از سرما تاب آورده نتونه و زودتر از آب بیرون بیاید، اون بازنده است. دوستای عزیز، اینجا زمین باقلی است.
به جایی رسیدیم که سر هور نام داشت. آن طرف دره قریه ایوت و طرف دیگرش قریه ساروق موقعیت دارد. دوستای عزیز، ما از قریه ساروق بخیر حرکت کردیم، به سمت بالا میریم. مردم های بسیار مهربان، مردم های بسیار مهمان نواز ما را دعوت کردن به مهمانی. شب اینجا باشین، باز برین، اما چون سرمانه وقت میشه و ما باید آن تایم در برنامه خود باشیم، به این خاطر ما تصمیم گرفتیم از بیگا بریم بخیر. اگه صدای من نفهمیدین دارم میره. با بالا میریم بخیر. همینطور که بالاتر می رفتیم هر لحظه چیزهای عجیب مرا غافلگیر می کردند. مثلا این آسیاب آبی قدیمی. سلام کاکا، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر باشین. با ما اجازه است بریم داخل آسیاب؟ باش بریم ببینیم آسیاب آبی چه قسم کار میکنن. داخل یک چوب است، داخل یک درخت است، تراش کردن به خاطر اینکه او دیر شوند. و آسیاب اینی چرخ آسیاب است که یک سنگ کلان است و اینی جایی است که آرد ذخیره میکنن. اینجا گندم دانه دانه میریزه پایین و این ذخیره‌گاه گندم است. یا سنگای سابقه ای از دیگه گندم. چه جایی از بیجان. پر از کجا کردی؟ پر از کجا پیدا کردی؟ میخوایم خدا شدید مردم های بومی نگزی جو کنم. مرا یک شب ما بودی با مشل هم نمیدی؟ مشل بازم دیگه بخی خود رسمی کوی جو یادم این بغل نمید. هیچ باورم نمیشد که با چنین صحنه‌های خارق‌العاده‌ای روبرو شوم، آن هم در ولسوالی ورسج، جایی که در آن بزرگ شدیم اما هرگز آنجا را ندیده بودم. با هر قدمی که به سمت بالای دره می‌گذاشتیم با زیبایی‌های بیشتری روبرو می‌شدیم، مثل این گل‌های رنگارنگ و زیبا و این دریایی که از میان سبزه‌ها سرازیر می‌شد یا مهتابی که از پشت کوه بیرون می‌آمد. سلام دوستای عزیز، ما در یک قسمت از راه رسیدیم. اینجا بسیار کم به ییلاق مانده. ما مجبور شدیم که در اینجا خیمه خود ایجاد کنیم و خواب شدیم چون ناوقت شب شده و انشالله صبح بخیر که بیدار شدیم و مسیر خود ادامه میتیم به ییلاق خود رفتیم. یا مشعل صاحب است و یا بیژن است. بیژن بخیر چیه؟ بخیر بخیر منظره را سعی کتره با خدا مشعل جای است که جای است. صبح زود وقتی از خواب بیدار شدیم چند تا عکس به یاد ماندنی گرفتیم و به راه افتادیم به سمت ییلاق‌ها.
ییلاق مردم ایوت. سلام دوستای عزیز، ما بعد از بسیار راه طولانی رسیدیم به ییلاق قریه ایوت که قریه ایوت براتون نشان داده بودم. ما امروز مهمانی از اینجا هستیم. برای ما انواع غذاهای ییلاقی را آوردن، غذاهایی که در ییلاق تولید میشه، غذاهای ساخت وطن. دوستای قیماقین است و غذای بسیار مقوی و بسیار خوشمزه است. در ییلاق البته در قشلاق‌ها در قریه هم پخته میشه، اما بسیار کم پخته میشه و ما بار اول ما در ییلاق میایم و این را در ییلاق دیدیم. به هیچ عنوان توقع نداشتم این گونه از ما پذیرایی شود. خیلی گرم و صمیمی. آنجا اصلا احساس بیگانگی نداشتم. آنها برای صبحانه ما ماست، قیماق و قیماقی با چای سیاه آوردند که در آن فضای طبیعی به اندازه کیف میداد. پس از نوشیجان کردن صبحانه رفتیم تا در اطراف طبیعت کنیم. برای همین به کاهدروها و زمینها دوری زدیم. یک آب بازی هم کرده و باز به خیمه خود برگشتیم. حالا هیچ اطلاع بکن اونو به کوه فرار این چیه؟ با خدا میگه زمانی نولی عمله مینه خواه؟ این مار چی ماریه؟ یک متر است نه؟ The biggest snake in the world. آرامش تیز کن. خواهش میکنم آرامش تیز کن. دوستای عزیز، ما را که گرفته بودیم رها کردیم که بره بخیر به خانه خود بریم. مردم ییلاق برای نان چاشت، قطخی و پلو به همراه ماست و قیماق آماده کرده بودند. باغ و مال و زندگی از 100,000 باغ و مال و زندگی از 100,000 در جهان یک تاست ورساز ما در جهان یک تاست ورساز ما زینت دنیاست ورساز ما زینت دنیاست ورساز ما در جهان یک تاست ورساز ما در جهان یک تاست ورساز ما دم ییلاقی خجو جان برفتن دارم بالا با بالا تماشا میرویم یک گلایم ییلاقاش بچیندن دارم بالا با بالا تماشا میرویم مردم چینده گلای سرخ و سرش بالا با بالا تماشا میرویم بای مانده گلای پشمان زدش بالا با بالا تماشا میرویم بالا با بالا تماشا میرویم ونجی بالا را تماشا میرویم سبزه و گلزاری وطن تازه شد در تماشای باغ بالا میرویم در تماشای باغ بالا میرویم وقنان جان زمستان است شل خوجان بار بالا با بالا تماشا میرویم یتیزاران گلی ارغوان سارو گلی خار بالا با بالا تماشا میرویم هر کس که گلی و تگیرده کنار بالا با بالا تماشا میرویم
تا بنفشه میان شرمش گفتم سال بالا با بالا تماشا میرویم بالا با بالا تماشا میرویم ونجی بالا را تماشا میرویم سبزه و گلزاری ورسش تازه شد در تماشای باغی بالا میرویم در تماشای باغی بالا میرویم نگوی خیر ببینی بسیار در بیرون آفتاب در حال غروب بود، اما داخل خیمه ما فیلم تماشا می کردیم تا اینکه شب شد و پس از نوشیجان کردن نان شب به خواب رفتیم. دوستای عزیز، شب دوم است که ما به همراه بیژن جان و حکیم جان در ییلاق ساروق یعنی ییلاق خجو به سر میبریم و فردا تصمیم داریم که صبح زود ساعت 4 صبح به طرف پشتی کوه بریم به دیدن حوضها و انشالله بریم و حوضها بسیار یک جای جالب است، دیدنی است، حوض است و یخچال‌های طبیعی است. بریم با هم اونجا را ببینیم، با ما همراه باشین تا شما هم او جای جالب از دست ندید. آشپزی هم قرار است که بکنیم با گفته بیژن جان. و یک آبشارم در اونجا میبینیم. به اینجا گشگاه است، میریم که اونا رو ببینیم. این یکی از او حوضایی است که در این منطقه وجود داره.